کن بابا. بابا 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 درو باز کن. بابا لطفا. بابا بابا درو باز کن. بابا کجا میری؟ بابا وایسا نرو. حتی یک قدم دیگه نیا جلو. بابا من اینو ساکت. آقا آیسون تقصیر نداره. همش تقصیر من بود. من آخه تقصیر منه که به حرفی که زدی اعتماد کردم. در عوضش تو با هم چیکار کردی آیسان؟ با یه آدم غریبه آبروی پدرت و برادرت رو با خاک یکسان کردی. آیسان، تقصیر من چی بود آیسان؟ من که از صمیم قلبم دوستت داشتم. الان دیگه ساکت. آیسان برو، من نفرینت کردم. باید یک عمر در حسرت دیدن پدر عزیزت بمونی. بابا نه. بندازش بیرون و درم ببند تمت. الان بابا بابا چی شده بابا؟ بابا